من از عقرب نمیترسم، اما از نیش میترسم. از گرگی که میپوشد لباس میش میترسم. آری میترسم. عادل شاپور. من اگر کافر و بیدین و خرابم به تو چه؟ من اگر مست می و شرب و شرابم به تو چه؟ تو اگر مستعد نوحه و آهی چه به من؟ من اگر عاشق سنتور و ربابم به تو چه؟ تو اگر غرق نمازی چه کسی گفت چرا؟ من اگر وقت از آن غرق به خوابم به تو چه؟ تو اگر لایق الطاف خدایی خوش باش، من اگر مستحق خشم و عتابم به تو چه؟ دنیا گرچه سراب است به گفتار شما، من به جد طالب این کهنه سرابم به تو چه؟ تو اگر بوی عرق میدهی از فرط خلوص و من از رایحه مثل گلابم به تو چه؟ من اگر ریس تیر کردم از بحر ادب و اگر مونس این ژیلت و آبم به تو چه؟ تو اگر جرعه خور باده کوثر هستی، من اگر دردکش باده نابم به تو چه؟ تو اگر طالب حوری بهشتی خب باش، من اگر طالب معشوق شبابم به تو چه؟ تو اگر از ترس قیامت نکنی عیش عیان، من اگر فارغم از روز حسابم به تو چه؟ اگر از شعر رسد بارش طوفان بلا، مردن و خفتن در گور به تو مربوط است. قصه نوح و نبی وهم قشنگی است، ولی قصه حاله ای از نور به تو مربوط است. من اگر سوار بنز یا که اولاغم به تو چه؟ پشت فرمان من اگر مست و خمارم به تو چه؟ گر تصادف بکنم من دیش را دارم، من اگر حوصله بیمه ندارم به تو چه؟ ضبط ماشینم اگر قدر قطار است صداش، توی ماشینم اگر اوریان و لختم به تو چه؟ ناخدایی تو اگر باش اتاق خودم است، دوست دارم وسطش میخ بکارم به تو چه؟ روزها خفتم و شب زنده دارم به تو چه؟ من اگر که شغل و کار و بار ندارم به تو چه؟ گر که خواهم با معشوقم هم خواب شدم، روی دستم حک کنم نام خدا را به تو چه؟ بینوا را که یاری میدهم میل خودم است، اعتقادی به خمس و زکات ندارم به تو چه؟ دیگری گفت به یک فرد دیگر با لب تر، من اگر در پی آوار و نگارم به تو چه؟ تو اگر دست به گندم زده آدم شده ای، زن من گر بی حجاب است و خراب است به تو چه؟ خدا گفته در توبه همیشه باز است، بنده خدا اگر توبه شکستم به تو چه؟ باز افراد نکن، امر به معروف بس است، من خودم آخر فریاد و هوارم به تو چه؟ حق انتخاب دارم خود زندگی کنم، جسمم رفت و دگر جامم غبارم به تو چه؟